به نظرم یکی از زیباترین شعرهای عاشقانه‌ای که تا به امروز شنیدم اینه. میگه من حسادت میکنم حتی به تنها بودنت، من به فرد روبرویی لحظه خندیدنت، من به بارانی که با لذت نگاهش میکنی یا نسیمی که رها میچرخد اطراف تنت. من حسادت میکنم، من حسادت میکنم حتی به دست گرم آن شال خوشرنگی که میپیچد به دور گردنت. این که چیزی نیست. گاهی دل حسادت کرده به عطر پاشیده از آغوش تو بر پیراهنت. هیچ کسی کاش در دنیا به تو حسی نداشت. من حسادت میکنم حتی به قلب دشمنت.